خرها ز پالاندوزشان رنجیده بودند، از بس که بد میدوخت تن ساییده بودند. با هم دعا کردند یا رب یک نظر کن، دوزنده دیگر بیاید فکر خر کن. از قلب صاف و سادهشان فلفور اثر کرد، او رفت پالاندوز دیگر هم بتر کرد. با هر دعا پالانگری دیگر می آمد، زخم و خراش تازه‌ای بر خر می آمد. یا جنس کم یا خشک و نامرغوب می شد، یا اینکه نخ بد بود و نامطلوب می شد. بار دیگر گفتند یا رب دفع شر کن، از گرده تا ران زخم شد رحمی به خر کن. اسبی که این بزم دعا را دید خندید، با شیهه‌ای گفتا دهانهاتان ببندید. تا تو سواری میدهی پالان همین است، 100 سال پالانگر بیاید این چنین است. با وعده می آیند و پالان می فروشند، بارت کنند و شیره جانت بدوشند. خواهی رها گردی اگر از زخم پالان، فکری به حال آن خریت کن الاغ جان. تو خر نباشی کار پالانگر تمام است، جفتک پرانی کن که وقت انتقام است.